فرهنگ هاست، سرزمین ها، زبان ها، شیوه های گوناگون زیست، از زندگی زیر سقف ها تا زیر آسمان های پرستاره، مردمان یک جانشین و آنها که خوش نشینانی که لحظه لحظه زندگیشون با زیبایی و سختی های آن در هم آمیخته است. ما مجازیم با اولی بابار نهلیم بمیریم. با ما همراهشون شوید. سفر شویم و آشنا و شریک شادی ها و رنج هایشان. دوباره گذشتن از رودخانه ای دیگر و رفتن به سوی قله. از رودخانه ها گذشتند، از کوه ها بالا رفتند، هر که باشد به خستگی سلام میگوید، اما کوچ نشین با خستگی زندگی و بر آن غلبه میکند. باز باید بست و رفت که قله هنوز آن دور هاست. کوهی که در سمت جنوبی خشک و بی آب و علف است، اما در سمت شمالی پوشیده از برف و سراشیبی های تند. زمانی برای تازه کردن نفس، لحظه‌ای برای با هم بودن و گرد هم نشستن و پدری کردن، بازی کردن با کودکی که از همون آغاز زندگی در لحظه ها رو می آموزد. بشی و مرهم نهادن بر زخم های گوسفندان و الاغ ها. خوش تجاوزون کنم
کوها غرق در برفند، انسان محصور بین برف و سنگ، و آنگاه سرازیر شدن از دامنه برفی و لغزنده در سرمایی که آه آدمی هم یخ می زند. جای پای خرس نه گلدار از دیدن خرس هراسان گریخته و گله را به جا گذاشته. خرس هایی که رفتند و قربانیان سرمازده را پشت سر جا گذاشتند. در روشنایی است که در میابیم یک طایفه گله خود را از دست داده. لاشه گوسفندان نقطه ای می شود روی برف. ابد نمی مانند. از آنها که بگذری در خاطرت آب می شوند و اونجاست که سراشیبی آغاز می شود.
یعنی آب، یعنی سبزی برای گرسنگان و تشنگان. کسانی که افتان و خیزان پیش آمده اند، کسانی که کفش هایشون هم خسته است.